شنوندگان عزیز، اکنون توجه فرمایید به قسط 23 برنامه سخن دل نخست وزیر هند نریندر مودی موسوم به من کی بات. مترجمین و گویندگان نعیم الدین قریشی و محمود عالم ملک. هموطنان عزیز من سلام. امروز من کی بات یعنی سخن دل را در این وقت پخش می کنم که بیماری کرونا صبر و شکیبایی ما را آزمایش می کند. این وبا حدودهای مشکلات و مصائب همه ما را هم مورد آزمایش قرار می دهد. بسیاری از بستگان ما قبل از وقت از ما جدا شدند. پس از مقابله نمودن موافقه‌آمیز با اولین موج وبای کرونا، کشور ما با جنب و جوش و اعتماد پر شده بود، ولی این طوفان دوباره تمام کشور را در بر گرفته است. دوستان عزیز، برای رفع نمودن این بحران من با ماهرین صنایع پزشکی کشور شور و مشورت نمودم. مردم از صنعت داروسازی و تولید کنندگان واکسن، آنهایی که با تولید اکسیژن منسلک بودند و ماهرین از میدان پزشکی، همه‌شان به دولت مشوره‌های قیمتی دادند. در این وقت برای ما ضروری است که به مشوره‌های ماهرین صنعت علمی ارجحیت بدهیم. دولت مرکزی هند از مساعی حکومت‌های ایالتی 100% حمایت می‌کند. حکومت‌های ایالتی هم سرسخت می‌کوشند در برابر این بیماری واگیره مقابله بکنند. دوستان گرامی، امروز پزشکان و کارگران بهداشتی کشور جنگ بزرگ را علیه بیماری کرونا به راه انداخته‌اند. در ظرف یک سال گذشته آنها با تجربه‌های نوین روبرو شده‌اند. یکی از این پزشکان، پزشک معروف کشور دکتر ششانک جوشی از شهر ممبئی می باشد. دکتر ششانک در معالجه بیماری کرونا و تحقیقات در این زمینه تجربه وسیعی به خود دارد. باید با او گفتگو بکنیم. نخست وزیر مودی: سلام دکتر ششانک. دکتر ششانک: سلام آقای نخست وزیر مودی. چند روز قبل فرصتی پیدا کردم با شما گفتگو بکنم. من افکارات جناب علی را خیلی پسند می کنم. فکر می کنم که همه اتباع کشور باید راجع به افکارات شما بداند. من این سلسله را در صورت سوال آغاز می کنم. دکتر ششانک، شما مشغول نجات دادن زندگانی مردم شب و روز می باشید. می خواهم راجع به دومین موج بیماری کرونا که کشور ما را فرا گرفته است به مردم اطلاع بدهید. دکتر ششانک: تشکر. این دومین موج بیماری کرونا به طور ناگهانی و با صورت تمام کشور را فرا گرفته است. این ویروس در مقایسه با اولین موج به صورت زیاد گسترش می‌یابد، ولی چیز خوبی این هست که نرخ بهبود مردم از بیماری بیشتر و نرخ مرگ و میر کمتر می باشد. دیده می شود که در دومین موج نوجوانان و کودکان هم از این بیماری متاثر می شوند و علائم بیماری مانند علائم قبلی یعنی دشواری در نفس کشی، سرفه و تب همه ها وجود دارند، ولی مردم بیش از قبل زیاد پریشان و دستپاچه هستند. اگرچه علت پریشانی و دستپاچگی وجود ندارد، 80 تا 90% مردم هیچ نوعیت علائم مذکور را از خود نشان نمی دهند. چیزی که آنها دیگرگونی های کرونا می گویند نباید آنها نسبت به آن ترس و خوف بکنند. این دیگرگونی ها مانند آن که ما لباس خود را عوض می کنیم خود را عوض می کند. ویروس مذکور رنگ و بوی خود را هم عوض می کند. در این حال ما نباید از اون بترسیم. انشالله ما بر اون فائق خواهیم آمد. موجها می آیند و می روند. این موج موجوده بیماری هم از بین خواهد رفت. بیماری کووید مدت 14 تا 21 روز دارد که در دوران آن ما باید از شور و مشورت‌های پزشکان استفاده نماییم. نخست وزیر مودی: آقای دکتر،
تحلیل و تجزیه شما راجع به این بیماری برای من هم موجب دلچسپی می باشد. من بسیاری از نامه‌ها را از طرف مردم دریافت می نمایم که راجع به بیماری کرونا و معالجه شک و شبهات زیادی دارند. اینجا از جناب عالی می خواهم که راجع به معالجه این بیماری کمی برای شنوندگان ما بگویید. دکتر شاشانگ: بله جناب عالی، اکثر دیده می شود که بسیاری از مردم معالجه بیماری کرونا را کمی دیرتر آغاز می کنند، به این فکر که این بیماری خودش از بین خواهد رفت. آنها این فکر را از پیام‌های تلفنیشان یاد گرفتند. اگر آنها نسبت به اطلاعاتی که دولت به آنها فراهم می‌سازد عمل می‌کردند، آنها مواجه با این دشواری‌ها نخواهند شد. در بیماری کووید پروتکل معالجه بالینی 3 نوع مختلف دارد: بیماری معمولی و سبک، بیماری متوسط و بیماری سرسخت. در مورد بیماری معمولی و سبک ما سطح اکسیژن و نبض و تب مریض را مانیتور می کنیم. اگر تب بالا می رود، در بعضی اوقات از قرص پاراسیتامول استفاده می کنیم و مریض باید با پزشک خود مشوره بکند. در مورد بیماری متوسط و سرسخت این امر خیلی ضروری است که با پزشکان حتما شور و مشورت بکنیم. قرص و داروهای لازم و ارزان مهیا می باشند. همراه با داروها این هم ضروری است که اکسیژن را به بیمار تزریق نماییم. یک داروی جدید موسوم به ریمدیسیویر هم وجود دارد، ولی داروی مذکور وقتی کار می کند که اون دارو در دوران اولین 9 یا 10 روز بیماری کرونا گرفته بشود و باید برای فقط 5 روز خورده شود. تلاش و جنب و جوش مردم برای داروی مذکور باید خاتمه یابد، زیرا این دارو هم نقش محدودیتش دارد. این دارو باید فقط اون وقت گرفته شود که وقتی مردم در بیمارستان بستری هستند و بر اکسیژن گذاشته می شوند. باید همه مردم این امر را بفهمند. اگر ما ورزش یوگا را آغاز می نماییم، رده های ما کمی پهناور خواهند شد و نیز آمپول تزریقی برای رقیق‌تر ساختن خون هم وجود دارد که موسوم به هیپارین می باشد. اگر این داروهای ساده و معمولی گرفته می شود، 98% مردم از این بیماری بهبود می یابند. در این صورت مثبت ماندن یک امر خیلی ضروری است. این هم اجباری است که معالجه طبق مشورت‌های پزشکان آغاز بشود. این ضروری نیست که داروهای گرانتر مورد استفاده قرار بگیرد. جناب عالی، ما در بیمارستان‌ها بهترین معالجه داریم. تسهیلات ونتیلیتر هم در اونجا وجود دارد. می‌خواهم توضیح بدهم که ما در هند بهترین معالجه جهانی داریم و می‌بینید که نرخ بهبود مردم در هند در مقایسه با دیگر کشورهای جهانی خیلی زیاد میباشد. نخست وزیر: خیلی تشکر دکتر شاشانگ. شور و مشورت ها و اطلاعاتی که راجع به بیماری کرونا به ما دادید برای ما خیلی مهم می باشد. دوستان عزیز، از شما می خواهم اگر شما نیازمند به اطلاعات باشید، اگر شما هیچ شک و شبهات دارید، باید اطلاعات ضروری را از یک منبع معتبر به دست آورید. شما می توانید با پزشک خانواده و یا یک پزشک همسایگی و یا به وسیله تلفن با آنها تماس حاصل کنید. پزشکان به وسیله تلفن و واتساپ هم مشوره می دهند. دکتر نوید نظیر شاه از سرینگر کشمیر شامل گفتگوی ما شده است. دکتر نوید یک پروفسور در دانشکده پزشکی دولتی در سرینگر می باشد. دکتر نوید بسیاری از مردم گرفتار کووید را معالجه نموده است. در این ماه مبارک رمضان دکتر نوید وظایف خود را به نحو احسن انجام می دهد. بیایید به او گفتگو بکنیم. نخست وزیر: سلام آقای نوید. دکتر نوید: سلام جناب عالی. نخست وزیر: دکتر نوید، دوران این وقت بسیار دشوار شنوندگان برنامه من کی بات بعضی سوالات را راجع به اداره بیماری کرونا مطرح نموده‌اند.
از تجربه خودتان راجع به این موضوع چه میگویید؟ دکتر نوید: ببینید، وقتی بیماری کرونا آغاز شد، اولین بیمارستان در کشمیر که به عنوان بیمارستان مخصوصی کووید منصوب شده بود، بیمارستان ما در شهر سرینگر بود. در آن وقت ترس و خوف‌های زیادی وجود داشت. مردم فکر می‌کردند اگر کسی مبتلای بیماری کووید می‌شود، او حتما خواهد مرد. در میان این همه شک و شبهات، پزشکان و پارامدیکال ها نیز در بیمارستان ما راجع به این بیماری این نوع ترس و خوف ها را به خود داشتند. آنها می ترسیدند که چطور آنها می توانند با گرفتن خطر عفونت به بیماران بیمارستان معالجه بکنند، ولی وقت گذشت و پزشکان این ترس و خوف را از دست دادند. آنها وسایل احتیاطی را به کار بردند، لباسهای مخصوصی را به تن کردند و مشغول معالجه مردم شدند. ما دیدیم که تقریباً 90 و 95% مریضان هستند که بدون معالجه بهتر می شوند. امروز ما مواجه با دومین موج بیماری هستیم، ولی هیچ نیاز برای ترس و خوف وجود ندارد. در دوران این موج دیگری هم ما باید متوسل به اقدامات احتیاطی مانند به تن کردن ماسک ها و به کار بردن سانیتایزر ها و بیش از همه برقرار نمودن فاصله جسمانی عمل بکنیم. نخست وزیر مودی: دکتر نوید، مردم راجع به واکسن هم شک و شبهه دارند. آنها فکر میکنند که واکسن مذکور زیاد مؤثر نیست. چطور می توانیم به مردم اطمینان بدهیم که واکسن موجوده علیه بیماری کووید خیلی مؤثر و ضروری است؟ دکتر نوید: از همان آغاز بیماری کووید و گسترش ویروس کرونا هیچ نوع معالجه مؤثر نداشتیم، ولی بعد از معلوم شدن واکسن ترس و خوف مردم نسبت به بیماری کرونا از بین رفته است. ما می توانیم با به کار بردن اقدامات احتیاطی با بیماری مذکور جنگ بکنیم. کشور ما همکنون 2 نوع واکسن دارد، یعنی کوواکسین و کوویشیلد که در داخل کشور ما تولید شده است. شرکت‌های داروسازی دیگر هم یافتند که 2 واکسن مذکور تاثیر بیش از 60% دارد. اگر ما راجع به جموں و کشمیر گفتگو کنیم، تا به حال 150 تا 160 هزار نفر مردم این واکسن را گرفتند. تا به حال هیچ نوع تاثیر معکوس از واکسن دیده نمی شود. بعضی مردم هستند که می ترسیدند که بعد از گرفتن واکسن بعضی مردم دوباره مبتلای بیماری کرونا شدند. در این سلسله شرکت‌های داروسازی خودشان توضیح نمودند که در بعضی موارد مردم بعد از واکسن گرفتن ممکن است مثبت بشوند، ولی بیماریشان سرسخت نخواهد بود. در این صورت ما باید این ترس و خوف را از میان خودمان رفع نماییم. نخست وزیر مودی: دکتر نوید، خیلی تشکر میکنم و به شما راجع به ماه مبارک رمضان تبریک میگویم. دکتر نوید، خیلی تشکر میکنم. نخست وزیر مودی: دوستان گرامی، در این زمان بحران کرونا همه مردم راجع به اهمیت واکسن آگاهی باشند. در این صورت به شما درخواست میکنم که پرهیجان نشوید و حتما واکسن را بگیرید. شما میدانید که مردم با سن بیشتر از 45 ساله میتوانند از این واکسن استفاده بنمایند. این واکسن به همه حکومت‌های ایالتی فرستاده شده است. اکنون از 1 ماه آینده می واکسن مذکور به همه مردم با سن بیش از 18 ساله در تمام کشور فراهم ساخته خواهد شد. اکنون صحنه شرکتی و شرکت‌های دیگری هم در این برنامه واکسن سازی به کارمندانشان شریک و سهیم می شوند. می خواهم واضح بکنم که برنامه فراهمی واکسن مجانی به همه مردم در کشور ادامه خواهد یافت. دوستان عزیز، می دانم چطور مشکل است که راجع به خودمان احتیاط بکنیم و نیز راجع به خانواده ما فکر بکنیم، ولی پزشکان و کارمندان پزشکی در بیمارستان‌ها موجود هستند که این وظایف را انجام می‌دهند. این احساس وظیفه موجب استحکام و قدرت اجتماعی ما می شود. فقط یک پرستار می تواند راجع به خدمات پزشکی اظهار نظر بکند. بدین سبب است که من امروز یک پرستار بیمارستان
با دروجی را استقبال میکنم که در بیمارستان بی آر امبیدکر در شهر رایپور انجام وظیفه می نماید. نموده مسئول فراهمی بهداشت پزشکی به بسیاری از مریضان کرونا می باشد. بیایید با او گفتگو بنماییم. نخست وزیر مودی: نمسکار باونا جی. باونا: نمسکار محترم نخست وزیر. مودی جی: لطفاً به شنوندگان برنامه امروز بگویید که چطور شما وظایف خانواده خود و نیز مریضان بیمارستان را انجام می دهید. شما در میان مریضان کووید کار می کنید. شما مسئولیت های زیادی دارید. راجع به تجربه خود در معالجه بیماران شنوندگان ما را مطلع بسازید. آنها حتماً از تجربه شما استفاده خواهند کرد. باونا: بله جناب عالی. تجربه کامل من در معالجه نمودن بیماری کووید برای 2 ماه می باشد. ما برای 14 روز متوالی وظایف خود را در بیمارستان انجام می دادیم و بعداً به ما اجازه می دادند که استراحت بکنیم. بعد از 2 ماه وظایف کووید ما دوباره آغاز می شود. وقتی برای اولین بار مرا به وظیفه کووید گذاشتند، من اعضای خود را نیز از این قسمت وظیفه کووید شریک و سهیم ساختم. این در ماه مه سال گذشته بود وقتی اعضای خانواده ما این را شنیدند و همه‌شان نگران شدند و از من خواستند که خیلی احتیاط بکنم. وقتی دخترم گفت مادر شما برای وظیفه بیماری کووید می روید، من خیلی نگران هستم. اون وقت من هم حساس شدم. وقتی در بیمارستان با بیماران کووید ملاقات کردم، آنها هم خیلی می‌ترسیدند. برای رفع نمودن ترس و خوفشان ما به آنها اطمینان دادیم و محیط گردآگرد ما هم خیلی پاک و تمیز بود. وقتی از من خواستند که لباس مخصوصی کووید را به تن بکنم، در آغاز اون عمل خیلی دشوار به نظر می آمد، ولی بعداً ما به اون عادت کردیم. نخست وزیر مودی: یعنی شما از 1 سال گذشته مشغول وظیفه هستید؟ باونا: بله جناب عالی، همینطور است. ما به عنوان یک تیم به طور متحد کار میکنیم. ما همدیگر را در مسائل و مشکلات خود شریک و سهیم می سازیم. من راجع به مریضان بیشتر آگاه شدم و شک و شبهاتشان را هم رفع نمودند. بسیاری ها بودند که از همان اسم کووید می ترسیدند. آنها فکر می کردند که اکنون از این بیماری بهبود نخواهند یافت. ما به آنها اطمینان دادیم. وقتی بیماریشان بدتر می شد، آنها بیشتر نگران می شدند و همه اعضای خانوادهشان به پیش آنها جمع می شدند. من با گروه‌های کار کردم. آنها شامل کودکان، زنان، مردان و اتباع ارشد بودند. بعضی از آنها خیلی می‌ترسیدند، ولی ما به آنها اطمینان می‌دادیم که صحتیاب خواهید شد. نخست وزیر مودی: باونا جی، با گفتگو نمودن با شما خیلی خوشحال شدم. شما اطلاعات سودمندی را به ما دادید. بسیار متشکرم. صدها هزاران برادران و خواهران مانند باونا جی هستند که مشغول کار خدمات به مریضان کووید می باشند. اینها مایه الهام برای ما می باشد. دوستان گرامی، هوشیار باشید، احتیاط بکنید و خود را محفوظ نگه دارید. اکنون یک پرستار دیگری به نام سریخا از شهر بنگلور شامل ما شده است. سریخا یک افسر ارشد پزشکی در بیمارستان عمومی که می باشد. بیایید با او گفتگو بکنیم. مودی: نمسکار سریخا جی. سریخا: خیلی فخر می کنم که با نخست وزیر کشور گفتگو می کنم. نخست وزیر مودی: سریخا جی، شما همراه با پرستاران دیگر و کارمندان بیمارستان کارهای گرانمایه را انجام می دهید. تمام کشور از شما تشکر می کند. پیام شما برای مریضان کووید چیست؟ سوریکا: بله آقا، با بودن یک شهروند مسئول من در واقع متمایل خواهم بود چیزی به اطلاع شما برسانم. لطفاً برای همجواری خود فروتر باشید و آزمایش زودی و کمک پیگیری مناسب در کاهش میزان و مرگ و میر کمک می نماید. و علاوه از این اگر شما کسی علامت را مشاهده می کنید خود را مجزا بسازید و با نزدیکترین پزشک مشورت کنید و هر چه زودتری معالجه بگیرید.
بنابراین جامع باید درباره این بیماری بیدار باشد و مثبت باشید، نگران نباشید و فشار نگیرید. این وضع مریض را بدتر می سازد. اما از دولت خود تشکر می کنیم که همچنین واکسین دارد و من با تجربه خود واکسین زنی شده‌ام. من می خواهم به اطلاع شما شهروندان هند برسانم هیچ واکسین به طور فوری 100% نگهداری را فراهم نمی کند. این در ایجاد مسئولیت وقت می گیرد. لطفاً از واکسین زنی نترسید. خود را واکسین زنان تاثیرات جانبی بسیار کم وجود دارد و من پیام دارم در خانه بمانید، سالم باشید، از تماس با مردم مبتلای مرض اجتناب کنید و به طور غیر ضروری از لمس بینی، چشمان و دهان پرهیز کنید. لطفاً خوی فاصله گیری فیزیکی را اختیار کنید. به طور مناسب ماسک را به تن کنید. دستهای شان را به طور منظم شست و شوی خوب کنند و در خانه می توانید درمان خانه را به عمل بیاورید. لطفاً جوشانده های آیورویدایی را بخورید، بخار آب را بگیرید و هر روز غرغره دهان را بکنید و ورزش تنفس را به عمل بیاورید. اگر شما می توانید این کار را انجام بدهید. در برابر کارکنان خط مقدم و حرفه‌کاران همدردی داشته باشند. ما نیازمند تعاون و همکاری شما هستیم. ما با هم مبارزه خواهیم کرد. ما بر همه‌گیری ها فایق خواهیم آمد. آقا، این پیام من به مردم است. مودی جی، از شما تشکر. سوریکا جی، تشکر آقا. سوریکا جی، در واقع بسیار دشوار غله را نگه می‌دارید. برای خود مواظب باشید. من همچنین از مردم کشور جدا تقاضا خواهم کرد طوری که باونا جی، سوریکا جی تجربیاتشان را بیان داشته‌اند. رویه مثبت برای مبارزه با کرونا ضروری است و هم میهنان باید همچنین رویه مثبت را برقرار داریم. دوستان عزیزم، همراه با پزشکان و کارمندان پرستاری در حال حاضر کارگران خط مقدم مانند کارشناسان آزمایشگاه و رانندگان آمبولانس نیز از یک روش نیک فعالیت را انجام می‌دهند. هنگامی که یک آمبولانس به یک مریض می‌رسد، خانواده ابراز احساس می‌کند طوری که یک فرشته در شکل یک راننده آمبولانس از آنها دیدن کرده است. کشور باید درباره خدمات آنها و تجربیات شان آگاهی داشته باشد. همین الان من یک این چنین نجیب زاده همراه من پریم ورماجی دارم که یک راننده آمبولانس است. طوری که اسمش نشان می‌دهد، پریم ورماجی کار و وظیفه خود را با عشق و تعهد کامل انجام می‌دهد. بیایید با وی گفتگو کنیم. مودی جی سلام. پریم جی سلام آقا. آقای مودی، برادر پریم جی بله آقا. مودی جی، درباره کار شما. پریم جی بله. مودی جی، برای ما به طور مفصل بیان کنید. همچنین به ما درباره تجربیات خود بگویید. پریم جی، من با آمبولانس کیتس راننده هستم و هرچه زودتری اتاق کنترل اطلاع می‌دهد ما در برابر تقاضا از 102 واکنش می‌دهیم و به سوی مریض می‌رویم. ما به مریض می‌رسیم و از مدت 2 سال گذشته این کار را انجام می‌دهیم. ما کیت را به تن می‌کنیم، دستکش‌ها و ماسک را می‌پوشیم، در تماس مریض می‌باشیم و هر بیمارستانی که آنها می‌خواهند بروند ما هرچه زودتری آنها را به آنجا می‌رسانیم. مودی جی، شما حتما هر دو دوز واکسین را گرفته شده باشید. پریم جی، حتما جناب. مودی جی، در آن صورت پیام شما برای دیگران چیست؟ پریم جی، جناب، هر کس باید این دوز را بگیرد و این همچنین برای خانواده خوب است. اکنون مادر من مصیر است که من این وظیفه را ترک بگویم. من به مادر گفتم اگر این وظیفه را ترک بگویم و بیکار نشینم، در آن صورت چه کسی این مریضان را حمل و نقل خواهد کرد؟ چون هر کس جدا می شود، شغل و کارشان را در این وقت کرونا ترک میگوید. هر کس کار را از دست میدهد. مادر به من میگوید که این وظیفه را ترک کند. من گفتم نخیر مادر، من این کار را ترک نخواهم کرد. مودی جی، پریم جی، مادر را اذیت نکن. مادر خود را متقاعد سازید. پریم جی، حتما. مودی جی، اما این چیزی را به اطلاع مادر خود رسانده اید؟ پریم جی بله. مودی جی، همچنین به مادر شما؟ پریم جی بله. مودی جی،
سلام من بے رسانید پریم جی حتمن مودی جی بلے پریم جی بلے آقا مودی جی و پریم از طریق شما پریم جی بلے مودی جی این رانندگان همچنین سرویس آمبولانس را اجرا میکنند پریم جی بلے مودی جی از این کار چقدر مخاطره را میگیرید پریم جی بلے مودی جی مادر هر کس چه فکر میکند پریم جی حتمن آقا مودی جی این گفتگو چه وقت به حضار خواهد رسید پریم جی بلے مودی جی من حتماً عقیده براندارم که این همچنین قلوب شان را تحت تاثیر قرار خواهد داد پریم جی بله مودی جی تشکر زیادی پریم جی از یک طریق شما یک مثال آنچه هستی که ما جریان رود گنگ عشق میخوانیم پریم جی تشکر آقا مودی جی تشکر برادر پریم جی تشکر شما دوستان پریم ورما جی و هزاران نفر مانند او امروز باب خطر انداختن زندگانی شان به مردم خدمت میکنند رانندگان آمبولانس همچنین یک سهم زیادی را به همه زندگانی که در این مبارزه علیه کرونا نجات داده شده داده‌اند پریم جی من از شما و همه همکاران شما در سراسر کشور قدردانی میکنم دستیابی به موقع و از زندگانی دیگران تحفظ میکند هم میهنان عزیزم این راستی است که اغلب مردم با کرونا آلوده میشوند لہذا تعداد مردم که از کرونا بهبود مییابد به طور مساوی بسیار عالی است پریتی چتورویدی از گروگرام همچنین اخیراً به کرونا شکست داد پریتی جی در سخن دل به ما وابسته می شود تجربیات او برای همه ما حائز اهمیت زیادی خواهد بود مودی جی پریتی جی سلام پریتی جی سلام آقا چطوری مودی جی من خوشوقت هستم در وهله اول طوری که برای کووید 19 پریتی جی بله مودی جی شما به طور موافقت آمیز بر این فایق آمدید پریتی جی بله مودی جی من برای آن از شما قدردانی می کنم پریتی جی تشکر زیادی آقا مودی جی من برای بهبودیابی سریانه سلامتی شما آرزو دارم پریتی جی بله تشکر از شما مودی جی پریتی جی بله آقا مودی جی این تنها شما هستید که در موج فعلی ابتلا به عفونت شدید و یا اعضای دیگر خانواده شما مبتلای آن شده اند پریتی جی نخیر آقا من تنها هستم مودی جی خدا مهربان است پریتی جی بله آقا مودی جی شما بعضی تجربیات خود را در این مصائب خود به اشتراک نمایید پریتی جی حتما آقا در مرحله ابتدایی من کاملا بی حال شدم و پس از آن یک کمی درد گلو وجود داشت من احساس کردم که این علائمی است و بنابراین من آزمایش را گرفتم در دومین روز طوری که گزارشی به دست آمده و من مثبت تشخیص شدم من خود را به قرنطینه کردم من خود را در یک اتاق به حالت انزوا گذاشتم و با پزشکان شور و مشورت کردم من معالجه تجویز شده ای را شروع کردم مودی جی بنابراین خانواده شما در نتیجه اقدام فوری شما نجات داده شد پریتی جی بله آقا آنها نیز بعداً مورد آزمایش قرار گرفتن هرگز منفی بود من تنها مثبت بودم قبل از آن من خود را در داخل یک اتاق به انزوا گذاشتم پس از برقرار نگه داشتن همه ضروریات ما من خود را در یک اتاق قفل کردم و همراه با آن من یک بار دیگر با پزشک شور و مشورت کردم آقا همراه با معالجه من یوگا و آیورویدا را شروع کردم همراه با آن من هم خوردن جوشانده را شروع کردم آقا به واسطه افزایش مسئولیت ما در روز هر وقتی که من غذای خودم را می گرفتم من خوراک سالم را خودم که سرشار از پروتئین بود من یک مقدار زیادی آب را خوردم غرغره کردم بخار را استنشاق کردم و از آب گرم استفاده کردم من به عنوان قسمتی از زندگی روزمره من انجام دادم آقا من متمایل به گفتن این امر خواهم بود که در این روزها مهمترین چیزی این است که حتما نگران نباشید یک نفر باید از لحاظ فکری محکم باشد و برای من یوگا و ورزش تنفسی به ما کمک کرد و من با انجام این فعالیت بهتر احساس کردم مودی جی بله پریتی جی اکنون روند شما به تکمیل رسیده است شما از این بحران نجات یافته اید پریتی جی بله آقا مودی جی شما همچنین منفی آزمایش شده اید پریتی جی بله آقا مودی جی پس شما فعلا چه کاری میکنید و از سلامتی خود چه مراقبت می نمایید پریتی جی بله من یوگا را ادامه می دهم مودی جی بله
پریتی جی من تاب حال جوشاندے رامی گیرم و برای افزایش مصونیت من غذای خوب و سالم را می خورم. مودی جی بله. پریتی جی من قبلا خود را نادیده پنداشتم اما اکنون من توجه زیادی را به خود میدم. مودی جی تشکر از شما پریتی جی. پریتی جی خیلی زیاد تشکر آقا. مودی جی من فکر میکنم آگاهی که شما به اشتراک گذارده اید به مردم زیادی کمک خواهد کرد. سلامت باشید. اعضای خانواده شما سالم باشند و من برای شما آرزومند خواهشات نیک هستم. هم میهنان امروز پرسنل ما از زمینه پزشکی کارکنان جبهه مقدم برای کار خدماتی 24 ساعتی کوشش می نماییم. به طور همانندی مردم جامع در این کار پشت سر نمی باشند. یک بار دیگر متحد شده و علیه کرونا جنگ می کنند. در این روزها می بینم که کسی به خانواده خود که در قرنطینه زندگی می کند داروها فراهم می کند، کسی سبزیجات، شیر و میوه هارا ارسال می نماید، کسی سرویس های مجانی امبولانس به مریضان را پیشنهاد می کند. حتی در این چنین زمان مبارزه طلبی در کوچه و کنار مختلف کشور سازمان های جاه طلبانه جلو می آیند. این بار بیداری تازه در دهکده ها دیده می شود. با دنبال دقیق قوانین کووید مردم از دهکده شان از کرونا دفاع می کنند. نیز ترتیبات مناسب برای آنها انجام داده می شود که از خارج وارد می آید. چند مردم جوان نیز در شهرها جلوی آمدهاند با هم با اهالیان محلی کار می کنند تا اینکه از افزایش موارد کرونا در ناحیه‌شان جلوگیری می نمایند. از طرف دیگر کشور برای بیمارستان، دستگاه‌های هواکش و داروها شب و روز کار می کنند و از طرف دیگر هم میهنان همچنین با چالش کرونا با سخت دلی جنگ می کنند. این عزم به ما تقویت زیادی و اعتماد زیادی می دهد. آنچه مساعی که انجام داده می شود برای جامعه حائز اهمیت زیادی است. آنها به نیروی جامعه استحکام می بخشند. هم میهنان عزیزم امروز من سراسر گفتگوی سخن دل را بر همه گیری های کرونا متمرکز ساخته ایم چون امروز بزرگترین ارجحیت ما شکستن این بیماری است. امروز همچنین باغوان مهاویر جاینتی برگزار می گردد. بدین مناسبت من آرزوی نیک خود را به همه همیهنان ارسال می نماییم. پیام های باغوان مهاویر به ما در جهت استقامت و خویشتنداری ملهم می سازد. ماه مقدس رمضان نیز ادامه می دارد. همچنین بود پورنیما جلو است. همچنین 400مین پرکاش پارو گرو تیگ بہادر جی می باشد. یک روز سنگ میل جلوی پوشی بیوشاک تاگور جینتی است. همه این برای انجام وظایف ما می اندازد. به عنوان یک شهروند هرچه وظایف ما را به استعداد انجام می دهیم زودتر ما به راه آتی آزاد از بحران خواهیم رفت. من یک بار دیگر از شما جدا می خواهم واکسین بگیرید و ما همچنین باید مراقبت کامل را بگیریم. دوائی بھی کڑائی بھی یعنی دارو ہم و احتیاط سخت ہم واکسین بگیرید و همه احتیاط را برقرار نمایید. این شعار را هرگز فراموش نکنید. ما بزودی با هم با این مصیبت غالب خواهیم آمد. با این عقیده من از همه شما بسیار زیاد تشکر می کنیم. سلام.